چرا آدم‌های قابل اعتماد اینقدر کمیاب شدن؟ بزرگترین خیانت همیشه خیانت به دیگران نیست. گاهی خیانت به قول‌هایی که هر روز به خودمون میدیم. اگر از شما بپرسم مهمترین ویژگی یک انسان بالغ چیست؟ احتمالا میگید صداقت، احترام، وفاداری، اعتماد به نفس. اما به نظر من همه اینها ریشگی در یک ویژگی دارن. ویژگی که اگر نباشه هیچ کدوم از اونها دوام نخواهد داشت. اسم اون ویژگی تعهده. تعهد چیه؟ تعهد یکی از عمیق‌ترین نشانه‌های بلوغ شخصیتیه. خیلی تصور میکنن تعهد فقط به روابط عاطفی مربوط میشه. اینکه کسی به همسر، شریک زندگیش یا خانواده‌اش وفادار باشه. اما تعهد بسیار عمیق‌تر از این هاست. تعهد پیش از آن که به دیگران مربوط باشه به شخصیت خود انسان مرتبطه. انسان متعهد نسبت به حرفهاش مسئولیت میپذیره، نسبت به تصمیمهاش مسئولیت میپذیره، نسبت به رفتارهاش مسئولیت میپذیره و حتی نسبت به اشتباهاتش نیز مسئولیت خودش رو میپذیره. به همین دلیله که آدم‌های متعهد معمولاً دیرتر تصمیم میگیرن، نه به خاطر تردیدشون، بلکه چون میدونن هر تصمیمی هزینه‌ای داره. اونها قبل از اینکه قولی بدن، قبل از اینکه وعده‌ای بدن، قبل از اینکه وارد رابطه‌ای بشن، قبل از اینکه شراکتی رو آغاز بکنن بارها فکر میکنن. از خودشون میپرسن که آیا واقعا میتونم پای این تصمیمم متعهدانه بایستم؟ برای یک انسان بالغ بله گفتن کار آسونی نیست، چون میدونه هر بله یعنی پذیرفتن مسئولیتی که باید روزی هزینه‌اش رو هم پرداخت کنه. اما وقتی انتخاب کرد دیگه مدام به دنبال راه فرار نمیگرده، پشت تصمیمش میسته، سختی‌هاش رو تحمل میکنه و سهم خودش رو از مسئولیت میپردازه. اما این تنها نشانه تعهد نیست. گاهی متعهد بودن یعنی پذیرفتن این که اشتباه کردی. بعضیامون تصور میکنیم اگر تصمیماتمون رو ازش روی برگردونیم ضعیف به نظر میرسیم، در حالی که شخصیت بالغ وقتی میفهمه مسیر اشتباهی رو اومده با شجاعت میایسته و میگه که من اشتباه کردم. اما نه دیگران رو مقصر میکنه، نه واقعیت رو تحریف میکنه، نه با فریب، دروغ یا دستکاری روانی تلاش میکنه که خودش رو نجات بده. اون سهم خودش رو از اشتباهش میپذیره. اگر خسارتی وارد کرده باشه تا جایی که در توانش باشه جبران میکنه. اگر باید عذرخواهی کنه عذرخواهی میکنه و اگر لازم باشه رابطه، همکاری یا مشارکتی رو پایان بده این کار رو با احترام انجام میده، نه با تحقیر، نه با بی احترامی، نه با ناپدید شدن، بلکه با صداقت. به نظر من لیدی یا جنتلمن بودن و به طور کلی الگنس بودن با لباس شروع نمیشه، با ساعت و زیورالات گرون قیمت هم شناخته نمیشه. رفتار الگنت و آدم‌های الگنس از کیفیت تعهدشون انسانیتشون آغاز میشه، از اینکه دیگران بدونند اینها آدم‌هایی هستن که اگر قولی بدن، اگر مسئولیتی رو بپذیرن، اگر بله بگن میشه روی حرفشون حساب کرد و اگر روزی مجبور بشه بگه نه، اون نه رو هم با احترام، شفافیت و مسئولیت پذیری بیان خواهد کرد. چون شخصیت بالغ نه با موندن به هر قیمت تعریف میشه
و نه با رفتن بی‌مسئولیت، بلکه با این تعریف میشه که در هر دو حالت حرمت خودش، حرمت دیگران و حرمت حقیقت رو حفظ میکنه. تعهد یعنی شجاعت ایستادن پای انتخاب‌های درست و شجاعت پذیرفتن مسئولیت انتخاب‌های نادرست. انسان بالغ نه از قول دادن میترسه، نه از پذیرفتن اشتباه، چون اعتبارش رو با فرار حفظ نمیکنه، با مسئولیت پذیری حفظ میکنه. اما واقعا چرا امروز آدم‌های متعهد کمتر دیده میشن؟ چون انتخاب‌هاشون بیشتر شده؟ نه، چون مسئولیت انتخاب‌هاشون را آدم‌ها دیگه کمتر میپذیرن. ما در فرهنگی زندگی میکنیم که دائما میگن اگه سخت شد رها کن، اگه بهتر پیدا شد عوض کن، اگه خوشت نیامد برو. اما کمتر کسی به ما یاد داده که قبل از انتخاب بیشتر فکر کنیم، نه بعد از انتخاب بیشتر فرار کنیم. شغل، رابطه، دوستی، پروژه، ورزش، رژیم غذایی، یادگیری زبان، همه رو شروع میکنیم، اما کمتر چیزی از اونها رو به پایان میرسونیم. تعهد فقط توی رابطه نیست. آدم متعهد فقط به همسرش وفادار نیست، به قولی که به خودش داده هم وفاداره. اگه گفته هر روز ورزش میکنم، ورزش میکنه. اگه گفته کمتر عصبانی میشم، تمرین میکنه. اگه گفته کتاب میخونم، کتاب میخونه. بزرگترین خیانت گاهی خیانت به دیگران نیست، خیانت به قولهایی که بارها به خودمون دادیم. بدن ما اولین جاییه که تعهد رو نشون میده. اگه نتونی به ساده ترین قولی که به بدنت دادی عمل کنی، چطور میتونی انتظار داشته باشی دیگران روی حرفت حساب کنن؟ تعهد از باشگاه شروع نمیشه، اما باشگاه و ورزش کردن یکی از بهترین جاها برای تمرین تعهد آدم‌ها به خودشونه. بیا تمرین با هم دیگه داشته باشیم. این هفته به جای اینکه برنامه‌های سنگین بچینی، فقط یه قول کوچیک به بدنت بده. مثلا 3 جلسه پیاده روی. همین. اما همینو انجام بده. رفتارمون جای دیگه یه که دیگران تعهد ما رو میتونن ببینن. آدم متعهد دیر قول میده، زود وعده نمیده، وسط کار حرفشو عوض نمیکنه. اگه نتونه کاری رو انجام بده قبول نمیکنه. قبل از اینکه دیگران پیگیری کنن خودش اطلاع رسانی میکنه. این یعنی احترام. بیا تمرین داشته باشیم روی رفتارمون. امروز قبل از اینکه به هر درخواست دیگه‌ای بله بگی 10 ثانیه سکوت کن. از خودت بپرس که واقعا میتونم یا میخوام انجامش بدم؟ بعد تصمیم بگیر که بگی بله یا نه. پریسنس، حضور، به نظر من یا همون کاریزما از صدای بلند نمیاد، از لباس گرون نمیاد، از قابل اعتماد بودن ماست که ایجاد میشه. وقتی وارد اتاق میشیم آدم ها باید با خودشون بگن که آها این آدمیه که اگر قولی بده میشه روی حرفش حساب کرد. این یعنی حضور. حضور اعتباریه که از تکرار تعهد ساخته میشه. بزرگترین اشتباهی که ما میکنیم چیه؟ بعضیامون فکر میکنیم که تعهد یعنی هر طور شده باید بمونیم. نه، این اسمش تعهد نیست. این گاهی اسمش ترسه. گاهی متعهد بودن یعنی محترمانه تموم کردن. اگه رابطه‌ای سالم نیست، اگه شراکتی دیگه اخلاقی نیست،
اگر کاری دیگه با ارزش‌هات همراستا نیست، پایان دادن مسئولانه خودش یکی از شکل‌های بزرگ تعهده. بیا این هفته یه تمرین داشته باشیم. هیچ قول جدیدی نده. فقط یکی از قول‌های قدیمی تو عمل کن. نه بیشتر. فقط یکی. بعد اگه دوست داشتی توی کامنت ها برای من بنویس که کدوم قولت رو و بعد از چند وقت عمل کردی. آدم‌های بالغ با تعداد قول‌هایی که میدن شناخته نمیشن. با تعداد قول‌هایی که به اونها وفادار میمونن شناخته میشن. اعتباری یه شبه ساخته نمیشه. از صدها انتخاب کوچیک، مسئولیت پذیری های روزانه و شجاعت پذیرفتن اشتباهات شکل میگیره. اگه میخوای شخصیتت رو تغییر بدی، از قولهایی که به خودت میدی شروع کن، چون تعهد قبل از اون که دیگران رو مطمئن کنه خودتو میسازه. من امیر حسین، به جامعه رادیو رفتار خوش اومدید.